امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. فردا زمین کربلا از خون گلستان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب علمدار حسین دارد نگهبانی، آن حیدر ثانی. فردا تن بی دست او اندر بیابان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب بر روی سینه مادر بود اثر، آن طفل خوش منظر. فردا ز تیر هرمله مهمان جانان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب بود قاسمیا خیمه گشادان، از خواندن قرآن. فردا ز مرکب سرنگون این سرو بستان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب شب قتل حسین سلطان خوبان است، زینب پریشان است. امشب گلان مصطفی از تشنگی بی‌تاب در جستجوی آب. فردا روان از دیدگان اشک یتیمان است، زینب
دوستا چند لحظه بشینید، خستگیتون در شد. یک حدیثی برای شما بگم. شیعیان امیرالمؤمنین، دوستداران اهل بیت، سینه‌زنان امام حسین، خودتون را دست کم نگیرید. روز پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم آمد در خانه بی دو عالم زهرای مرضیه. همیشه پیغمبر اسلام که می آمد در خانه زهرای مرضیه، اول میگفتن السلام علیک یا اهل بیت النبوه و معدن الرساله. اگر حضرت زهرا جواب میداد و علیکم السلام یا ابتا، پیغمبر اسلام وارد خانه حضرت زهرا میشد. خدمت شما عرض کنم، روزی پیغمبر اسلام آمد دید که حضرت زهرا با خودش داره حرف میزنه. آمد خدمت بیبی دو عالم زهرای مرضیه، گفت دخترم با کی داری حرف میزنی؟ گفت این بچه‌ای که در شکم من است انیس و مونیسم شده. گفت یه چیزایی میگه که قلبم آتش میگیره. میگه چی میگه؟ میگه انا المظلوم، انا العطشان، انا العریان. سوال میکنه از پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم که اینی چی؟ یعنی معنیش چیه؟ چی؟ میگه که روزی میرسد پسرت رو در بین دو نهر آب به شهادت میرساند، با لبی تشنه. بیبی دو عالم میگه آیا پدرجان آیا شما هستید؟ میگه نه. میگه بابایش حدیث؟ میگه نه. داداشش حسن هست؟ میگه نه. آیا من هستم؟ میگه نه. تنها. میگه بعد از اون واقعه، میگه کسانی هستند پیروان پسر پیروان امام حسین علی ابن ابی طالب برای پسرت عزاداری میکند، برای پسرت گریه میکند، ناله میزند، به سر سینه میزند. زهرای مرضیه سلام الله علیها گفت که هر کسی که برای حسین گریه کند، سینه بزند، عزاداری کند، من در اعمال شبم شریک میکنم. در اعمال شبم شریک میکنم. امام حسین کسی است که تمام هستیش را در راه خدا داده، حتی به بچه داخلی گهواره شد در راه خدا داده. امام حسین کسی است که در نزد خدا بسیار آبرو دارد. انشاءالله این عزاداری ها، این عرض و ارادت ها، این سینه زنی ها، نظر و نظرات انشاءالله ذخیره قبر و قیامت ما و شما شود. فردای قیامت انشاءالله شرمنده پیغمبر و آل پیغمبر نباشیم. بر محمد و آل محمد صلوات. این روزها غم تو مرا جانم، یا ببین یا بود بابایم، سرستان جدا بود بابایم. اما جانم، یا ببین یا بود بابایم، سرستان جدا بود بابایم. اما جانم، کشته یادا بود بابایم، سرستان جدا بود بابایم. اما جانم، کشته یادا بود بابایم، سرستان جدا بود بابایم. اما جانم، یا ببین یا بود بابایم، سرستان جدا بود بابایم. اما جانم، یا ببین یا بود بابایم، سرستان جدا بود بابایم. بمیرم و پیرهن ندارد، جای یک بوسدار بدن ندارد، جای یک بوسدار بدن ندارد. اما جانم، پرس زخمها بود بابایم، سرستان جدا بود بابایم. اما جانم، یا ببین یا بود بابایم، سرستان جدا بود بابایم. اما جانم، یا ببین یا بود بابایم، سرستان جدا بود بابایم. بزیر آسمان از جو کافر غریق
सहरा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मायम मायम जानम या बिबिन जा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मायम मायम जानम या बिबिन जा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अज़ीज़े फातिमा बिन्ते पैगंबर तरीन सहरा लबे शानो मुसार तरीन सहरा लबे शानो मुसार अम्मा जानम मुश्ताए जफा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मा सकीना वक्त के दरी नवाशोद सकीना वक्त के दरी नवाशोद अम्मा जानम सिद्ध मुस्तफा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मा जानम या बिबिन जा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मा जानम या बिबिन जा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम बिमिर मुआह फेर हन्नदारात जय यगो सदार बदन दारात जय यगो सदार बदन दारात अम्मा जानम पुरसिजा महाबुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मा जानम या बिबिन जा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मा जानम या बिबिन जा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम बज़ेरे आसमान से जमले काफा खरीके खून पारा भैया खरीके खून पारा भैया अम्मा जानम मंडबा सहरा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मा जानम या बिबिन जा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मा जानम या बिबिन जा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मा जानम मुश्ताए आदा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मा जानम मुश्ताए आदा बुवत बाबायम सरसितान जुदा बुवत बाबायम अम्मा जानम या बिबिन जा बुवत बाबायम